من هیچ وقت نگفتم ما وریا رو از آتیست ها نمیدونیم. من تعریف آتیستی مشخصه. یک بار اینو نگفتم که وریا. نه گفتی که تو بی خود میکنی میگی من یا آتیستم. نه نگفتم بی خود میکنی. چرا؟ دقیقا جمله خودت بود. گفتی تو بی خود میکنی که میگی من یک آتیستم. نگفتم شما. نه دیگه فرمودین ما اصلا شما رو به عنوان آتیست قبول داریم. ما برائت میگیم از تو. یه کسی میخواست یه چیزی بگه من نذاشتم. کی بود الان؟ مرسی مرسی. سلام آرمین، بقیه بچه ها همگی و شنونده ها. خیلی آرمین خوبه، من ممنونم ازت که نقد میکنی. خیلی وریا کم نقد شده و من اونقدر نقد رو سازنده میدونم که حتی در مورد خودم هم کسی اگه من نقد کنه، حالا من کسی نیستم که کسی بخواد نقدم کنه، ولی اگه کسی بکنه با کمال میل میشینم گوش میکنم و یه جوری تشکر میکنم، چون نقد همیشه سازنده است. یه چیزایی در من نشون میده که شاید خودم ندیده باشم. همه ماها سرشار از خطا و اشتباهی و چه کسی بهتر از اون کسایی که از بیرون به ما نگاه میکنه. اگر دیدی که وریا نیومده اینجا پاسخ بده، این برداشت شخصی منه، من اینطور فکر میکنم به خاطر اون تفاوتی که تو روشاتون هست، توی کلاس و لول کاریتون هست. وریا در یه لول کاری دیگه ای کار میکنه، شما در یه لول کاری دیگه. بحث ارزش داوری نیست که لول شما درسته یا لول اون، بحث اینه که این دوتا لول با هم متفاوته. من اینگونه حس میکنم، من فکر میکنم که یه مقداری به خاطر بحث مارکتینگی که در کار شما وجود داره، یه مقداری شاید وریا دوست نداره وارد این لول بشه، مثلا دوست نداره وارد اینجور شعا بشه که بخواد مثلا نقد بشه به خاطر اینکه مثلا بیننده ای رو جذب کنه. بیشتر دوست داره دنبال اینه که نقد بشه به خاطر اینکه واقعا نقد بشه، به خاطر اینکه یک کار درستی پیش بره. شما دارید دوتا کار کنار هم انجام میدید، گاهی وقتا باعث میشه که مجبور بشید صداتون رو ببرید بالا، مجبور بشید از یه الفاظی استفاده کنید که شاید اصلا خودتونم دوست نداشته باشید و هی این آتیشه رو تندتر کنید که شاید مثلا وریا بیاد، شاید افراد بیشتری بیان. اینو هم قابل درکه، من اینو میفهمم. خشم تو رو هم میفهمم، دقیقاً درک میکنم، ولی امیدوارم خشم تو واقعا به خاطر اون دو نفری باشه که تو ایران کشته شدن، نه به خاطر اینکه مثلا وریا الان جایگاهی داره که ما دوست داشتیم هممون در اون جایگاه مثلا باشیم، ماهایی که در این زمینه کار میکنیم. در مورد نقدت هم میتونیم با هم بعدا خیلی راحت بشینیم یکی یکی تک تک صحبت کنیم، چون بعضی جاهاش ایراد داره. مثلا فرض کن شما وقتی میگید که وریا گفته که این کار اینها غیر اخلاقیه، کاتگورایز کردن وریا قبل از اون رو نمیگی. وریا کاتگورایز کرد، گفت اگر کسی بهش ظلمی وارد بشه، مثلا اسیر بشه یا یک نفر بهش ظلم میکنه، اون حتی حق داره اسلحه رو برداره و اون طرف مقابلش رو بکشه. اونجا نگفت کارش غیر اخلاقیه، قشنگ اینو دستبندی کرد. ولی شما اینجا کلیت بهش میبرید، این کلیت رو باید حذف کنید و صادقانه بهش نگاه کنید، اون کاتگورایز کردنش هم ببینید. آخرین مطلبی هم که میخوام بگم اینه که ما نمیتونیم بگیم اینجا که چرا وریا به عنوان خدا باور مثلا بیخود کرد که گفت. خب نه، ما اینو از جزو ایتیست ها نمیدونیم. میدونیم چرا؟ چون ما همیشه مدعی هستیم وقتی بحث با باورمندان میکنیم، ما بهشون میگه آقا ایتیست ها فقط در یک چیز مشترکن. وقتی میگن مثلا فلان ایتیست این کارو کرد، ما برای اینکه خودمون رو پاک کنیم میگم آقا همه ایتیست ها فقط در نپذیرفتن دلایل وجود خدا با هم دیگه مشترکن. حالا اینجا که نمیشه ناصادقانه بیایم بگیم نه این باید در همه عقیده های دیگه هم با ما باشه. اگه میگه من ایتیستم، اون وقت باید مکتب درست کنیم، اون وقت باید هممون پیرو یک خط باشیم. پس ما باید صادق باشیم. یعنی اونجایی که میگیم ما ایتیستا همه فقط در یک چیز مشترکیم، اینجا هم همونو حفظ کنیم دیگه. نیایم بگیم اگر وریا ایتیسته باید در این مسئله اخلاقی هم با من هم نظر باشه. مرسی عزیزان، بازم میگم خیلی کارتون خوبه، کارتون قشنگه. نقد وریا امیدوارم بیشتر از این بشه، چون من آرزوم اینه افرادی مثل وریا که کمک میکنن با آینده ما نقد بشن تا بهتر و بهتر بشن. من هستم در خدمتتون، اگه هر سوالی بود خوشحال میشم بشنوم. من آروم وایسا نه آروم بذار من شروع کنم، ببخشید. خب بذار من میگم، آدمایی که کلی کریرشون کلی فعالیتشون مربوط میشه به کلاب هاست، خب این آدم کوچولو با دنیای کوچولوشون دقیقاً اینجا مساف پیدا میکنه. جمهوری بی خدایان، جدا از اینکه آرمین نوابی کیه، جمهوری بی خدایان یک ارگانیزیشنی چند ملیتی که داره به چندین زبان فعالیت میکنه در چندین کشور دنیا. آرمین نوابی هیچی، وریا اگر قرار به استات باشه و فکر میکنه مثلا این روم زده شده که از مثلا وریا کره گیری بشه، وریا در حدی کرمیت یکی از اعضای جمهوری بی خدایان هم نیست. اگه شما خواهی استات شما
مقایسه کنم. بری یا سابسکرایبر رو یوتیوبش نصف جمهوری بی خدایانی، توییترش که با توییتر آرمین غیر قابل مقایسه است. شما دنیا تو فقط کتاب پاسه. فکر میکنید آرمین نووی اومده اینجا روم میزنه که مخاطب جمع کنه؟ آرمین نووی کتاب پاس اینقدر برازش ارزش داره که فقط میاد اینجا روم اجرا میکنه برای یوتیوبش. همین یه ذره اگر به دنیای واقعی نگاه کنه چه اتفاقی افتاده اونجایی که آرمین نووی سخنرانی بری یارو مثل گلدون میذارن اونجا میگن تو بشین نگاه کن. پس این تیک بازی تو ظاهری مؤدب به درد هیچ کس نمیخوره. واقعیت و آمار نشون میده، واقعیت و کارنامه آدم ها نشون میده و میزان فعالیتشون هم نشون میده. اون موقعی که بریم گفت بریم تو ایران رأی بدین، نمیدونم مجلس قلب تپند است تو ایران، آرمین نووی تکلیفش با خودش معلوم بود. به هزار و یک دلیل نظر که معروف بشه. اینا رو به خاطر اینکه آرمین لامصب نمیگه من مجبورم بگم. پس این تیک ها به درد خودتون میخوره. کلافاس دو دستی تقدیم شما. من با عزتتون مرخص میشم آرمین جان. خیلی من قصد نشدم ناراحتتون کنم. نمیدونم چرا اینقدر خشمگین شدین. من امیدوارم میلیون ها فالوور داشته باشید به خاطر اینکه در راستای آگاهی شما هم حرکت میکنید. من خودم شما هم میلیون ها میلیون فالوور داشته باشید. همه کسایی هم که تو راه شما هستن دست بدید به دستم. من چیزی نگفتم که شما بخواید ناراحت شید. گفتم لول کاریتون فرق میکنه، ارزش داوری هم نکنم. اصلا شما حق دارید این گونه کار کنید. اینم خودش یه سیستم کاری خیلی هم درسته. چه عیبی داره برای جمع کردن؟ مگه جمع کردن فالوور ایرادی داره؟ نه، منم دوست دارم فالوور زیاد داشته باشم. همه دوست دارن. کارتون رو من ارزش داوری نکردم. گفتین سوال داریم. من چند سوال دارم. آره حتما، من در خدمتتون هستم. اوکی، شما فکر می‌کنین من اگه وقتی که پرخاشگری می‌کنم یا عصبانی میشم به خاطر این کارو که می‌کنم که مجبورم برای جذب مخاطب این کارو بکنم؟ نه نه نه، من گفتم امیدوارم اینطوری نباشه. نگفتم که اینطوریه، گفتم من امیدوارم که این خشم هم به خاطر واقعا مشکلاتی باشه که ما در ایران داریم و گفتید نه به خاطر چیز دیگه. بله، من به خاطر اینکه اگر این گونه باشه همه چیز صادقانه جواب بده. جا من بلد نیستم از این تظاهر بکنم، واقعا بلد نیستم. آره، من اینطور که تو رو شناختم فکر میکنم آدم متظاهری نیستی، اینو قبول دارم. بعدم خب این یه نکته. بعدم این که من هیچ وقت نگفتم ما وریا رو از آتئیست‌ها نمیدونیم. من تعریف آتئیستی مشخصه، یک بار اینو نگفتم که وریا. نه، گفتی که تو بی خود میکنی میگی من یه آتئیستم. نه، نگفتم بی خود میکنی. چرا؟ دقیقاً جمله خودت بود. گفتی تو بی خود میکنی که میگی من یک آتئیستم. وقتی گفت نه. من به عنوان یک آتئیست، گفتی تو بی خود میکنی میگی من یک آتئیستم. نه نه نه، من گفتم شما بی خود میکنی به عنوان یک آتئیست این حرفو دارین میزنی. نگفتم شما. نه دیگه، فرمودین ما اصلا شما رو به عنوان آتئیست قبول ندارم. من برائت میگیم از تو به عنوان یک آتئیست. نه به عنوان نماینده ما، نه به عنوان یک آتئیست. البته اون موقع نماینده نگفتی، شاید حواست نبود، اشتباه، ولی عین جملات تو من گفتم. حالا بعدن گوش کن. ولی خب معلومه که نماینده آتئیست خودش هم هیچ، مگه هیچ وقت گفته من نماینده آتئیستم؟ نه، اونم یک ایتیستیه که فعالیت میکنه مثل بقیه. بذارین من بگم، من نگفتم بری همچین ادعایی کرد. من دارم برای کسایی که گوش میکنن دارم توضیح میدم که ایشون این پوزیشنشون وقتی که یه کسی داره میاد میگه من به عنوان یه خدا ناباور اینو دارم میگم، بعضی از مخاطبا برداشتشون این خواهد بود که یه کسی داره ادعا میکنه که این موضع گیری خدا ناباورانه. من میخوام مطمئن بشم که مخاطب اینو بدونه که این موضع گیری خدا ناباوری نیست. خدا ناباوری چیزی به غیر از عدم باور به وجود خدا نیست، هیچ چیزی به غیر از این نیست. من هیچ وقت حرفی نزدم که بگم وریا خدا ناباور نیست، یعنی آتئیست نیست. من اصلا همچین حرفی نزدم. بعدم شما دارید میگی که ما نباید بیایم بگیم که همه باید این کارو بکنن که ما میکنیم. من نمیدونم شما بودید یا نبودید، ما چندین بار این رو تکرار کردیم که ما همچین تعیین تکلیفی برای خدا ناباوران نکردیم. ما اینو چندین بار تکرار کردیم. اتفاقا انقدر زیاد گفتیم که بعضی گفتن که فهمیدیم دیگه نگو. ما یا گفتیم که همه باید مثل ما رادیکال باشن؟ ما هم چه حرفی زدیم؟ نه بعد منم منظورم این نبود آرمین جان. من اینو گفتم ما نباید بگیم به خاطر اینکه یک نفر در یک سری مصادیق دیگه با ما هم نظر نیست، پس این رو ما جزء ایتیست ها نمیدونیم. چون تعریفی ما. که ما خودمون از ایتیست میکنیم همین. برید گوش کنید، ما اصلا، من خیلی حواسم هست. حالا من مجدد اون بخش سخنانتو گوش کنم، شاید من برداشتم اشتباه. آره ببین، من خودم گوش کن ببین برداشت خودت چیه. حتما این کارو میکنم. این یه موضوعی هست که من خودم به شدت بهش حساسیت دارم. من گیت کیپینگ برای خدا ناباوری نمیکنم. البته اون موقع نماینده نگفتی، اون موقع نماینده نگفتی. خودت هم گوش کن. ولی اینجا که گفت شاید، به نظر من داره خیلی محتاطانه رفتار میکنه که به نظر بی‌طرف بیاد. یعنی بگه یه جوری داره میگه من از اینها نیستم، اینایی که رفتن قرآن آتیش زدن اونا خدا ناباور بودن و من هم خدا ناباور بودم، منو کاملا توی یه کمپ با این آدما نذارید. من میگم شاید که یه ذره فاصله بگیرم از اینا. این برداشت منه.
درسته. ما نمیگیم مردم باید کاری که ما میکنیم بکنن. ما نمیگیم بیاین حتما همه باید بیان قرآن سوزی بکنن، حتما همه باید بیان توف به قرآن بکنن، تابو شکنی بکنن، حساسیت زدایی بکنن. ولی اون کسایی که دارن این کارو میکنن، حداقل اگه میخواید نگید بهشون دستتون در نکنه مرسی که جاده رو دارین برای ما صاف میکنین که ما پشت شما بیایم حداقل یه نقدی به اسلام بکنیم. اگه تشکری نمیخواین ازشون بکنین، حداقل خفشید. نمیدونم از کجا شروع بکنم. اولا تو همون کاری رو الان اینجا کردی، به غیر اخلاقی بودنش اشاره کردی، به غیر اخلاق موافق بودی با اون نواندیشای دینی که گفتن این کاره، کسایی که نه تنها کسایی که قرآن آتیش زدن، بلکه شارلی هبدو، نقاشی های شارلی هبدو رو وریا داره میگه اون هم غیر اخلاقی قبول داره، با نواندیشای دینی موافقه که اون هم غیر اخلاقیه. دلیلش هم ببینید چیه. من اینو هزار بار میخوام اینجا ریپلی بکنم، به طور مطلق مشخص محکوم بکنن کشته شدن آدم ها رو. خیلی از دانشجویان ما گفتن که آقا اصلا چرا این سخنان گفته شد، این حرفا غیر اخلاقی بود. بله، من هم به عنوان خدا بله غیر اخلاقیه. من هم به عنوان خدا ناباور، شما بیخود کردی وریا به عنوان خدا ناباور. آقا وریا نماینده ما نیست، به عنوان خدا ناباور. یه خدا ناباور دیگه بیاری که مقدار محکمتر و قویتر از ما دفاع میکنه. این کیه؟ این نماینده ما شده تو بی بی سی؟ آقا یه کسی رو بفرستین که مقدار رادیکالتره. الان دو تا بی خدا رو به خاطر سب النبی زدن کشتن. این وریا فکر میکنه الان وقتش که بیاد بگه منم به عنوان خدا ناباور با موافقم که این کارا غیر اخلاقیه. دو نفر اعدام شدن به جرم توهین به اسلام. وریا نه تنها اون کارو غیر اخلاقی میبینه، حتی نقاشی شارلی هبدو هم غیر اخلاقی میبینه به عنوان یه خدا ناباور. خب ریدی به عنوان یه خدا ناباور وریا عزیز، شما از ما نیستید، ما با هم فرق میکنیم. الان بعد از اعدامشون شما باید به غیر اخلاقی بودن توهین به اسلام اشاره بکنی؟ ولی ممنون که میگی که این نقد رو دارید استقبال میکنین ازش. حاج جاجل ممنونم. آره، به خاطر اینکه آرمین اصلا اگه یه انسانی نقد نشه به مرور زمان اشتباهاتش رو متوجه نمیشه. اصلا هر نقدی سازنده است، حتی اگر تو تمام این گزاره هایی که الان داری میگی غلط باشه، باز همین نقد سازنده است. چرا؟ چون طرف باید با خودش فکر بکنه دلیل این که این گزاره ها داره بیان میشه چیه، عمل کرده من در کجاش مسئله ای داشته یا چگونه بوده که داره این گزاره ها بیان میشه. من قسمت رو اصلاح میکنم، خودم رو بهتر میکنم، چه عیبی داره؟ فقط اگر میخواید گفتگو بشه و دو طرفه باشه و دوست دارید با هم دیگه صحبت کنیم، مثلا وریا هم بیاد در یه اتاقی یکی تو نقد کنی، اون جواب بده، مردم هم گوش کنن، یه چیزی یاد بگیرن، تو اونقدر باهوش هستی که لول این بحث و لول این نقد تو ببری در یه لولی که اونم بتونه با خیال راحت بیاد اینجا و صحبت کنه. چون ببین آرمین، تو ایران بزرگ نشدی، یه مقداری بعضی از چیزای بعضی از کلمات رو شاید بعضی وقتا استفاده میکنی که نمیدونی دقیقاً در مثلا فرهنگ فارسی چه معنایی میده. اگر اونا رو بدونی شاید مثلا استفاده، نمیخوام قضاوتت کنم، ولی میدونم که بی غرض استفاده میکنی. اگر اون سطح رو بیاری به اونجا برسونی که بشه گفته بود کرد، من مطمئن هستم میاد اینجا میشینه نقد رو گوش میکنه و اونجاهاش هم که اشتباه کرده باشه میپذیره، بخاطر اینکه آدم نقدپذیری هست. وریا، این روشی رو که پیش گرفتیم و ادامه میدیم. ما نمیگیم وریا باید بیاد جوابگوی ما باشه. بچه‌ها از ما میپرسن آرمی چرا وریا رو دعوت نمیکنی؟ خب ما میگیم دعوت کردیم. وریا اگه دوست نداره بیاد که ما محکومش که نمیکنیم که چرا تو برنامه ما نمیاد. وریا دوست هر جا دوست داره میتونه بره، هر جا دوست نداره میتونه نره. ما هم روش برنامه‌مون رو عوض نمیکنیم. اگه وریا هم نخواست بیاد اشکال نداره، مشکلی نیست. ولی حداقل یه کاری که میتونه بکنه این که توی پلتفرم خودش این نقدای ما رو اگه شنید یه موقع، اگه کسی تونست مثلا، اگه این برنامه رو نگاه نکرد، اگه کسی بتونه این نقدا رو توی برنامه خودش به طور جوری که خود وریا دوست داره لطفاً بهش مطرح بکنه، تو همون برنامه خودش جواب بده. لازم هم نیست کسی اسم ما رو بیاره، لازم هم نیست ما کردیتی بگیریم ازش. خب فقط دوست داریم این موزگیری هایی که وریا کرده در باره شفاف سازی پاسخ گو بشه نسبت به این موزگیری هاش، که الان با توجه به صحبت هایی که ما کردیم، از لحاظی که ما دلیل توهین به اسلام رو داریم توضیح میدیم، دلیل کاربردش رو داریم توضیح میدیم، بر اساس چارچوب اخلاقی که وریا بهش اعتقاد داره دقیقاً بیا سود هزینه بکنه و دقیقاً توضیح بده، نه یاد بگه این کار زشتیه، کار زردیه، دقیقاً بیا سود هزینه شو مقایسه بکن و بگو چرا با استدلال. وریا فقط بدون که داره همینجوری تکرار بکنی بگی خب این زشته این زرده، بیا دقیقاً سود هزینه رو مقایسه کن و برای ما توضیح بده که چرا این کار اشتباهیه. ما هم یاد میگیریم ازت. خب ما هم دوباره نقد میکنیم. وقتی توضیح دادی ما هم اونو برنامه میکنیم، نقد میکنیم. اسم ما هم لازم نیست بیاری، اسم جمهوری بی خدایان هم لازم نیست بیاری، تو برنامه ما هم لازم نیست بیای، ولی اینو ما ازت درخواست داریم که درباره این موضوع شفاف سازی بکنیم.